سیاه که نمیتونم بگم چقدر حالم بده دیگه، دارم حس کنم امن سایه من. هر چقدر زیاد پشت زمان بازم کمه برام بده، نمیتونی یه لحظه باسی جای من. فرا نمیکنم چون که حقیقتم همینه، تنها راه در کشیدن پا بذاری جای پای من. حال دل من درک نمیشه، میدونم چی میذاره تو قلب سیاه. دلیلشو نمیبینی ولی دور و برشی، این همه گشتیم آخرش که چی؟ 100 بار به خودم میگم باید شکنجه بشی، میدم تاوان کارم و بدونش بخششی. حالم برای زندگی چه ارزشی دارم؟ زیر سنگ قبر خودم دفنشون میکنم. آرزوهای راهم هیچ کسی نمیبینه، روی قلبم چند تر خطی دارم. نگاه میکنم نمیدونم با زندگیم چیکار کردم که زندگیم داره این کارو با هم میکنه. همه چیزم برای قلبم روشن بود، چرا حالا داره رو علامت سال تاب میخوره؟ چرا همیشه بالا سرش نور خورشید بود، حالا میخواد بود زیر بارون تا میتونه؟ چرا قبلا ته هر راهش نور بود، الان از ام میخواد تو اتاق تاریک بمونه؟ اینا همه سوالی که درباره مطرح، دنبال جوابی کسی چه میدونه. شاید تقصیر خودمه، اعصابم خورده، یه حس به میگه روح خوبم مرده، چهروری رفته ضربه خورده، اصلا نفهمه جواب خوبیاشی شد. حقش هم این بود، جا افتر خاطرات جلو آینه دارم میبینم بچگیمو. ببین همه دردم همینه که من میتونم تحمل کنم، ولی هر بار صبر کردم انگار قوی شده دردم. ته همه حرفام خط اینه که تنهام، من وقتی که باز چشم به این دنیام هر دفعه دارم میگم فرق داره. این بار آخر هر راهم بازم اینجام، تش قلب سیاه برو بمس بیمار. باز دارم چه که کل زندگیم رازه، وگرنه دروازه مرگم برام بازه. دلم لک زده واسه یه حس تازه، هر روزم تکراری موندنم اشتباه، حالم دیگه بد میشه از هرچی فازه. تاریکی ها بیشتر چشم میشه بازه، میبینم کدوم نوری برام میشه حاضر. هیچکی نیازی نیست به این همه نازه، به هیچ کسی نگفتم درکم کن، میخوام نفهمن اصلا چرا حالم اینه. هنوز سرگردون توی دنیای داغون، بین مرگ و زندگی موندم توی کابوس. شادترین جوون بودم بعد از اون، لبخند برعکس و قلبم موند. تو نظرم میپرسه حال چطوره، میگم بهش تو منو شاد فرض کن. خیلی سخت مشهور به چیزی باشی که علتشو شاید همه بدونن ولی تو ندونی. شاید میترسی که دلیلشو بدونی، شاید میدونی ولی اونقدری برات عذاب آوره که نمیخوای قبول کنی. شاید تقصیر خودته ولی همه رو به جز خودت مقصر میدونی. اعتماد فقط برام یه واژه فکریه، منم دلم میخواست به کسی کنم تکیه. جلنجار سوالات بی جوابم ذهنیه، تلمبار دردام برام خیلیه. تنشی که برام مونده افکار منفیه، هر محبتی شده فکر کنم تستیه. خودم باید بفهمم راه حلش چیه، هیچ کسی نمیفهمه قلب سیاه چه حسیه. هم در چیه بگو کی میفهمه حال منو، چرا حال بشم نشم کی میشنوه صدا منو. هر چقدر خواستی قضاوتم بکن فقط در زبون خودم بشو داستانمو. فاصله بگیر ازم، هر چقدر تنها باشم بهتر مینویسم ادامه‌شو. هر دردی عادت جای مشکل شد، همه تنهای توی جمع خوشگل شد. ترجیح میدم کل روزو خواب باشم تا اینکه کابوسای شبمو زندگی کنم. ترجیح میدم زیر خاک باشم تا که بالا سر سنگ قبر خودم فاتحه بخونم. هنو قلبم صدا میده قدرشو میدونم، ولی چه فایده داره وقتی مکسشو میدونم. جای زنده بودم میخوام زندگی کنم، چه که دون لحظه مرور میشه برام که بودم. ولی راه حلش چیه؟ لبخند تر، یعنی یاد دارم باید به قصام بخندم، بی اعتراض از حالم لذت ببرم، در صورتی که میخواستن دهنمو ببندن. همش میگه ازمون که نمیدونه کیم من، نکاش فقط یک فکر کردی چرا رفتم. علت غم منو میفهمی جایی که من علت شاد تو رو بفهمم. زم میره بالا کنم یاد قدیم، گفتم کاشی میموندیم توی خرابی. آجرای روی زمین مثل روزای خوب قدیمی چیدیم روی هم روش میخوابیدیم. پس نپرسیدن چرا شدم مریض روانی، حرفامو زدم دیگه توی دلم جای نی. خالی کردم بذار تپش بالا بره طوری نی، قلبم سیاه شده جای قلب آبی. یادم تو تابستون آفتابی بود، کنار جاده سطلاش خالی بود، کنار شم سنم افتاده بود، به خدای بالا سر سول زده بود. شکر میکرد زندگی رو هنو قوی بود، هر کی جاش بود جای شکر فوش شده بود. سوال شد چطور میشه هنو شاد باشه، فهمیدم به مادرش قول داده بود. فهمیدم اون بچه همون نوریه که باعث شفا گرفتن حالم شده بود. گم شده بود توی تاریکی اون بچه، همون انعکاس بچگیم توی آینه بود. خودم بود خود ترک شده، همون که از توی خونش برد شده بیرون، با نور مادرش قوی تر شده بود. تو هنو سوالی که هنو باقی مونده بود اسمش چی بود؟ تنها راه فهمیدنش یادم بیاد که اسم خودم چی بود. اسمت چیه؟ اسمم چیه؟